سلام، چطوری؟ خوبی؟ خیلی خوش اومدی به کانال خودت. رویا هستم. ویدیو امروزمون آش جعفریه. طبعش گرم و خشکه به خاطر سبزی جعفری. بلغور گندم و برنج نیمدانی 1 لیوان. 2 ساعت قبلش خیسوندم. لوبیا چیتی 1 لیوان. 6 ساعت قبلش خیسوندم. آبشو چند بار تعویض کردم. میریزیم داخل قابلمه نسبتا بزرگ. آب سرد میریزیم روش. میذاریم روی حرارت متوسط بجوشه، کف کنه. کفاشو میگیریم. در مورد سبزی جعفری حتما توی گوگل سرچ کنید ببینید چقدر خواص داره، چقدر برای سلامتیمون مفیده. 1 قاشق روغن اضافه میکنیم بعد کفگیری. به خاطر این ریختم که سرریز نشه آشم. درب قابلمه رو نیمه باز میذاریم. خب حرارت متوسط. 1 دونه پیاز بزرگ رو رنده میکنیم. با مقداری روغن تفتش میدیم تا کاراملی بشه، سرخ بشه، یه جور طلایی بشه. اینجوری بگم بهتره. و اینم بگم پیاز آش هر چقدر بیشتر باشه آشتون خوشمزه تر میشه. من حالا 2-3 تا پیاز دیگه هم جداگونه سرخ کردم برای تزیینش. از بس عاشق پیاز سرخ شده هستم. حتما نونشم براتون آموزش میدم تو ویدیوهای بعدی. وقتی که طلایی شد 1 قاشق مرباخوری زردچوبه بهش اضافه میکنیم. نصف قاشق مرباخوری هم فلفل قرمز تند. میتونید فلفل سیاه هم بریزید ولی اصلش فلفل قرمزه. به مقدار نیازتونم نمک. 1 قاشق غذاخوری هم رو به گوجه فرنگی. عزیزان این چاشنی آشمونه. آب لیمو هم 1 قاشق غذاخوری. 1 دقیقه هم تفتش میدیم تا رنگ رب باز بشه. بعد میذاریم کنار. 1 دسته جعفری اونم با ساقه بشورین، آبکش کنید، بذارین خوش بشه. بعد مثل من خوردش کنید با ساقه. ساقه هاش نرم بود دلم نیومد بریزم بیرون. اکثر وقتا من سبزی ها رو با ساقه خورد میکنم داخل آش. وقتی که لوبیا ها نیم پز شد براش عصاره مرغ اضافه میکنیم برای خوشمزه تر شدنش. دیشب مرغ درست کردم. یه مقداری از آبشو گذاشتم کنار تا بریزم داخل آش. اگه دیدینم در حین پخت لوبیا دیدین آبش کشیده شد آب جوش بهش اضافه کنید. آب سرد اضافه کنید لوبیاهاتون نمیپزه ها. چاشنی آشمونم اضافه میکنیم، هم میزنیم، سرب میکنیم که لوبیاهامون بپزه. بعد پختن لوبیاها در 5 دقیقه پایانی ما بهش جعفری خرد شده رو اضافه میکنیم. 5 دقیقه پایانی یا نذارین 1 ساعت نیم ساعت بشه ها. خب من همیشه در 5-6 دقیقه پایانی سبزیامو اضافه میکنم که خیلی خوشمزه تر میشه، خیلی خوش رنگ تر میشه آش. خب عزیزان اگه ویدیو رو دوست داشتی ممنون میشم که لایک کنی، نظرتو برام بنویسی که حسابی خوشحالم میکنی. بعد از 10 دقیقه بکشین داخل ظرف سربتون و با پیاز داغ فراوون تزیینش کنید. سپاسگزارم از همراهیتون.